وقتی که ما خط دیورند قبول نمیکنیم خیبیا اینطور یک گپ میزنیم جدیتر ما هم دریای آمو را باید قبول نکنیم. او تاجیکستانی های او طرف با تاجیکستانی های این طرف یک جا شوند، ازبکستانی های او طرف ازبک های او طرف با ازبک های این طرف یک جا شوند، ترکمن های او طرف با ترکمن های این طرف یک جا شوند. هزار پشاورت برابر سمرقند و بخارا و مرو نیست. میدانید یا نه؟ یکی از بزرگترین کانونهای فرهنگی خراسان قدیم بوده. او امروز متاسفانه که چیزی خراسان بزرگ بود، امروز او در حیطه ازبکستان است و دریغ صد در پشتونستان خو متوجه باشین که از دموکراسی نیمبند اسلام آباد خو پشتونها استفاده میکنن، اما خبر دارین در سمرقند و بخارا هیچ کس به زبان مادری خود گپ زدن نمیتونه، در مرو هیچ کس به زبان مادری خود گپ زدن نمیتونه. خیلی یک طرح کلان میکنیم که ما برادر خط دیورند قبول نمیکنیم، خط دریای آمو را قبول نمیکنیم، خط مکمهان هم قبول نمیکنیم. دعوای ما دیگه شیراز است، دعوای ما مشهد است، دعوای ما بلوچستان است، دعوای ما کشمیر است، دعوای ما گلگیت است.